اواخر قرن 16 میلادی نقشه سیاسی دنیا به دست اسپانیا و پرتغال افتاده بود. این دو قدرت دریایی با فرمان پاپ الکساندر ششم عملاً دنیا را بین خودشون تقسیم کرده بودند و بنیان امپراتوری مستعمراتی خودشون رو در قاره‌های آمریکا، آفریقا و آسیا استوار کردند. اما یک کشور تازه نفس به نام انگلستان نمیخواست بیرون از بازی قدرت بمونه. در دوران سلطنت ملکه الیزابت اول بین سالهای 1558 تا 1603 میلادی انگلیسی‌ها به دنبال راهی تازه برای رسیدن به ثروت‌های آسیا بودند. ولی مشکل این بود که مسیرهای دریایی آفریقا و آسیا در کنترل پرتغالی‌ها بود. پس انگلیسی‌ها راه تازه‌ای انتخاب کردند: عبور از شمال اروپا، ورود به روسیه و سپس رسیدن به ایران از طریق دریای خزر. به همین منظور انگلیسی‌ها موفق شدند در سال 1553 اجازه تأسیس شرکتی رو به نام شرکت تجارتی مسکو از تزار روسیه ایوان چهارم مشهور به مخوف بگیرند و مقدمات تجارت با کشورهای آسیایی رو فراهم کنند. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. در سال 1561 میلادی آنتونی جنکینسون رئیس شرکت تجاری مسکو تصمیم گرفت از راه قفقاز به ایران مسافرت نموده و با ایالات ساحلی دریای خزر که مرکز تهیه ابریشم بود روابط بازرگانی برقرار کند. چنانکه رسم آن زمان بود، جنکینسون برای استحکام کار خود از ملکه انگلستان معرفی نامه‌ای جهت شاه طهماسب گرفت و از راه حاجی طرخان عازم ایران شد. نامه ملکه الیزابت به شاه طهماسب به عنوان شاهزاده والاتبار، صوفی بزرگ، شاهنشاه ایران و مردم پارت، ماد، مرو و بین‌النهرین می باشد و تاریخ آن 25 آوریل 1561 است. ملکه انگلستان در این نامه از پادشاه ایران تقاضا کرده که به جنکینسون و سایر بازرگانان انگلیسی اجازه تجارت و رفت و آمد آزاد در ایران داده شود. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. آنتونی جنکینسون در نوامبر 1563 میلادی در قزوین به حضور شاه طهماسب رسید و چون به آداب و رسوم ایرانی‌ها آشنا نبود، نتونست ارتباط مناسبی برقرار کنه و مقصودش رو به خوبی بیان کنه. شاه طهماسب هم مایل نبود به منافع تجار ترک از راه حلب و شام با ایران داد و ستد داشتن لطمه‌ای وارد بشه. لذا از پیشنهاد بازرگانان انگلیسی استقبال نکرد و همین که از عقاید مذهبی اونها آگاه شد، با جمله ما به دوستی کفار احتیاجی نداریم مذاکره رو قطع کرد و دستور داد او را از دربار اخراج کنند و یکی از خدمتگزاران با سینی پر از خاک به دنبال او راه افتاد تا هر جا او قدم می‌ذاشت برای تطهیر به رد پاهاش خاک بریزه تا جای پای نجسش پاک بشه. برخی هم میگن که شاه دستور داد تا یک نفر به دنبال جنکینسون بره تا هر کجا که او قدم میذاره جای قدمهاش رو معین کنن و بعداً تمام آجرها و سنگفرش‌های اونجا رو عوض کنن. ماجرای جنکینسون و شاه طهماسب شاید در نگاه اول یک شکست برای انگلیسی‌ها بود، اما در واقع نقطه شروعی بود برای روابطی که بعدها سرنوشت تجارت ایران و حتی سیاست منطقه رو تغییر داد. 6 سال پس از این واقعه، یعنی در سال 1568، هیئت دیگری از جانب شرکت تجاری مسکو به ریاست آرتور ادواردز و ریچارد ویلز روانه ایران شدند. در راه عده‌ای از اعضای این هیئت بر اثر بیماری تلف شدند. ولی این بار شاه طهماسب با بقیه آنان به مهربانی رفتار کرد و به موجب فرمانی ماموران شرکت تجارتی مسکو را از پرداخت حقوق گمرکی و راهداری معاف کرد و به آنان اجازه داد در سراسر ایران به آزادی مسافرت و تجارت کنند. ولی شرکت تجارتی مسکو از این فرمان استفاده زیادی نبرد
و تا نیم قرن بعد تجارت انگلستان با ایران رونقی نداشت. داستان اولین برخورد انگلیسی‌ها با ایران نمونه‌ای از تلاش، شکست و دوباره کوشی است. این ماجرا نشان می‌دهد که حتی وقتی مسیرهای تجاری بسته باشد یا تفاوت‌های فرهنگی زیاد باشد، انگیزه برای تجارت و ارتباط بین ملت‌ها نمی‌میرد. اما سوال اینه که اگر شاه طهماسپ بر همون دیدار اول پیشنهاد انگلیسی‌ها رو پذیرفته بود، مسیر تاریخ ایران و روابطشون با جهان چه تغییراتی می‌کرد؟ شاید هیچ وقت نتونیم جواب دقیقش رو بدونیم. اما بررسی تاریخ به ما یادآوری میکنه که حتی یک تصمیم ساده هم میتونه تأثیر عمیقی بر آینده بذاره. اگه از داستان شکست دیپلماسی و تلاش دوباره انگلیسی‌ها برای گشودن راه‌های جدید برای روابط با ایران خوشتون اومد، کانال رو سابسکرایب کنید و یادتون باشه تاریخ پر از ماجراهای عجیب و باور نکردنیه. پس با ما همراه باشید تا داستان‌های متفاوت و کمتر شنیده شده‌ای از تاریخ ایران و جهان را با هم مرور کنیم. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های تاریخ روابط خارجی ایران نوشته عبدالرضا هوشنگ مهدوی و تاریخ روابط سیاسی ایران و انگلیس نوشته محمود میباشند. بهروزگار و شادکام باشید.